بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه‌های بعدی به اون سوالات بپردازیم. همکنون سوالاتی در دست بنده قرار داره که اولین سوالی که برنامه‌مون ان شاء الله با توفیق و عنایت الهی آغاز خواهیم کرد اینه که برادر میفرمایند پدرمان به سن پیری رسیده که آلزایمر گرفته و متوجه خودش نمیشه و کسی رو نمیشناسه. مبلغ پول در حساب بنده قبلا میگه سابقا خب حالا ریخته و همچنین یک قطعه زمینی داره که آیا ما میتونیم از این پول یا من میتونم از این پول براش خدمتکار بگیرم یا مخارج خودش رو از پول خودش بپردازم و آیا میتونیم این زمین رو بفروشیم تا مصروفات خودشون رو از مال خودشون کرده باشیم. متوجه شدیم که حالا پدرشون به هر حال اون درک رو از دست دارن در سر پیری و آلزایمر گرفتن و فراموشی بهش دست داده و میدونید که اساس تکلیف شرعی در واجبات و احکامی که هست بر اساس فهم و شعور و درک هست و کسانی که این رو نداشته باشن، حالا چه در اثر بیماری باشه که حالا دیوونگی هست، چه نادانی و جهل هست و چه حالا این مثل در اثر پیری که بهش دست داده باشه، چه در اثر کودکی باشه برعکس پیری، حالا اینها دیگه طبعا شریعت حکم کرده که اینها تصرفی در مال خود نداشته باشند برای حفظ اموالشون، برای حفظ داراییشون. این حکم داده شده، نه اینکه میخوان بهش اهانت کنند، بلکه تا اینکه اموالش پایمال نشه، تا اینکه حق و حقوقش ضایع نشه. اینجاست که در اصطلاح فقها و اسلامی حجر هست، یعنی ممنوع تصرف شدن فرد در اموال و دارایی که داره در خریدن و فروختن و هبه کردن و صدقه دادن و وقف کردن و همه اینها کلا نمیتونن ایشون به هر حال تصرفی داشته باشن در اثر اینکه حالا درک نداره، بر اساس فکر و عقل این کارو نمیکنه. اینجاست که این ممانعت میشن از تصرف کردن و تصمیم گرفتن در اموالی که دارن و در دارایی که دارن. حالا ایشون که این بیماری دارن، برادرمون سوالشون اینه که وقتی که خودشون نتونن تصرف کنن، آیا من فرزندش میتونه اون مالی که در حساب داره به هر حال در دست داره یا اون مبلغی که در حسابش ریخته شده در زمان صحت و عقلش الان میتونه با اون مال خود پیرمرد با اون مال بخواد مصاریف خودش رو از مالش بپردازه؟ آیا این حق داره که تصرف کنه در مال باباش؟ میگیم که طبعا نه، جایز نیست که ایشون از سر خودش بخواد این تصمیم رو بگیره، مگر اینکه از طریق دادگاه حالا دادخواهی بده که پدرم به هر حال دنین هست، منم ندارم، به عنوان مثال فقر هست براش. خب دادگاه حکم میکنه که از اون پولی که داره، از اون مبلغی که داره، به هر حال اون چیزی که دادگاه و قاضی حکم کنه همون میشه که شما میتونید تصرف کنید یا نه. و طبعا دادگاه است که تصمیم میگیره و شما بر اساس تصمیم دادگاه این کارو میکنید و این فوایدش اینه که بعدها شما مسئول نیستید، نه حالا بگیم در مقابل وجدانتون و ایمانتون و نه در مقابل دیگر برادران و خواهرانت، زیرا که به هر حال احتمال این که تهمت برات وارد بشه هست
که شما خبر ندادید و مبلغ بیشتر بوده یا به هر حال از این خیلی زیادتر بوده، مصروفات اینقدر نبوده، شما مصروفات رو زیاد نوشتین و از این مسائل ها. اما از طریق دادگاه باشه، از طریق به هر حال حاکمیت باشه، دیگه این مشکل پیش نمیاد. هیئت فتاواست که در زیر نظر ایشون مثلا این فتوا میدن براتون و مقدار معین میکنن، مصروفاتش مشخص میشه. حالا بر اساس این شما میتونید چیکار کنید؟ این تصمیم رو اجرا کنید. شما یه مجری میتونید باشید اما یه تصمیم گیرنده دیگه نه. اما اینکه خود ورثه به هر حال جمع بشید با هم و بگید با این حساب و این کتاب پدرمون، حالا شما میدونید از ظروف ما میخوایم از این مبلغ به هر حال برای صرف خود ایشون رو در نظر بگیریم. حالا ایشون همه میدونن و آشکارا تصمیم میگیرید با هم. حالا اینم میگیم که شاید بشه کارش کرد، زیرا که از اتهام خارج میشید و شما تصمیم خودسر نگرفتین. حالا میگیم این هم صحیح هست و انشالله که درست هست. اما از طریق دادگاه اگر باشه دیگه بهتر و اولاتر و به نفع خودتون هست. انشالله که این جواب سوال متوجه شده باشن برادرمون. میریم سوال بعدی که برادری میفرمایند که برادرم معلول هست و توان کار کردن نداره، آیا میتونم از زکات خودم به ایشون بدم؟ و میگه پرسیدم از بعضی از شیخ ها و مشایخ میگویند که درست است و بعضی میگن که اصلا درست نیست، زیرا که زکات نه به برادر نمیرسه یا به خویشاوند نمیرسه. مونده ام و نمیدونم چه کار کنم. زکات یک واجب شرعی است، میدونید دیگه، حق مال هست و کسی که مال در حد معینی داشته باشه، یعنی قیمت 85 گرم داشته باشه، مقداری زکات درش قرار میگیره که این واجب شرعی است، یک تکلیف هست که شما این مبلغ رو ادا کنید. و طبعا اون کسانی که مستحق این مقدار هستند باز مشخص شده هستند و من جمله فقیر و مسکین و اونهایی که در این مسائل کار میکنن و به هر حال که 8 صنف هستند که قرآن بهش اشاره کرده. و سوال برادرمونم اگر نه این بود که ایشون میدونستن میبایست این در محل خودش قرار به صرف بشه، حتما این سوال رو نمیکردن دیگه، چون میدونه که میبایستی در محل خودش صرف شه. آیا ایشون شک دارن در این محل که بخوان خرج کنن، یعنی برادرش میخواد بهش بده، آیا حقیقتا شرعا در محل خودش صرف شده که ایشون بری ذمه‌شن یا نه؟ خب از همینجا سوالش به هر حال براش پیش اومدید دیگه. خدمت شما عرض کنم فقها فرمودن که هر کسی که شما نفقهشو برات واجب هست بپردازید، حق دادن زکات بهش ندارید، زیرا که معناش اینه که شما از خودت میگیرید به خودت میدید. حالا فکر کنید فرزندتون یا پدر و مادرتون که کسی دیگه غیر از شما نداشته باشه افتاده باشن، مصارف اونها رو میبایستی شما ادا کنید، بهش بپردازید. اگر شما بخواید از زکاتتون بهش بدید یعنی که خرج خودت کم کردین، یعنی کاری نکردین، زکات خودتون رو به خودتون دادید، از این جیب گرفتین به جیب دیگه گذاشتین. اینجاست که در این صورت صحیح نیست. یعنی کسی که نفقه ایشون بر شما واجب باشه، حالا شما نمیتونید به عنوان زکات به ایشون بپردازید. حالا برمیگردیم به آیا این برادر نفقهشون بر شما واجب هست یا نه. در اصل اینه که نفقه برادر واجب نمیشه مگر اینکه حالات خاصی داشته باشه که حالا افتاده باشه، کسی دیگه غیر از شما نداشته باشه. در این صورت میگیم که حالا یه مسئله دیگری است که شما میتونید بهش بپردازید، یا نه که الان ثابتش خواهیم کرد. فقها گفتن نفقه دادن برای خویشاوندان یک شروط خاصی داره. این که اون طرفی که شما بهشون زکات میدین ایشون بی کسب و بی مال باشن، یعنی فقیر باشد، نه کسب و درآمد، هیچ کسب و درآمدی نداشته باشه. اگر محل تجارتی داشته باشه، درآمدی داشته باشه از یک جایی، شما حق ندارین از زکات بپردازین. اگر به هر حال خرجش به دخلش همخوانی داره، با دخلش همخوانی داشته باشه، دیگه شما حق ندارین چیزی بهش بپردازین، زیرا که به هر حال برای خودش داره. حالا ولو این که در حد زکاتی نباشه که بخواد زکات پرداخت کنه، اما برای خودش داره. پس یک اینه که ایشون میبایستی فقیر رو به عادم الکسب و درآمد باشن. این که
شمایی که زکات میدین از خودتون اضافی داشته باشین. یعنی ببینید که سال ازش بگذره، یعنی شما اهل صدقه دادن باشین، اهل زکات دادن باشین، از مخارج خودتون زیادی باشه که سال بگذره و ذخیره داشته باشین. اینکه تجارتی داشته باشین، به هر حال در رأس المال دارید تجارت میکنید و از فواید اون برای خودتون برای خرجی خودتون میگیرین. خب دیگه طبعا این زکات دارین، مال زکاتی هست، میخواید از اون زکات بپردازین، یعنی از خودتون اضافی داشته باشین. و همچنین شرط سومش این که ایشون، یعنی شما وارث ایشون نباشین، شما وارث ایشون نباشین. در علم میراث شما عصبه اون نباشین. اگر شما عصبه اون باشین یعنی این که نفقه ایشون برای شما واجبه. و در نظر جمهور علما بر خویشاوند میشه داد، با این شرایط میشه زکات پرداخت کرد. همچنان که طبعا امام ابو حنیفه رحمه الله میفرماید که هر خویشاوندی که محرم شما باشه نمیتونید زکاتش بدین. مقید کرده به محرمیت که هر کسی که محرم شما باشه شما نمیتونید زکاتتون رو بهش بپردازین، زیرا که معناش اینه که شما دارید به خودتون میدید، زیرا که شما وارث اون هستید، اموال اون میبرید، پس ایشون غیر از شما کسی دیگه نداره. معناش اینه، زیرا که اگر ایشون فرزندی داشته باشن شما به عنوان برادر مثلا نمیتونید مالشو ببرید، فرزند حالا پسر داشته باشه. پس اگر وارث باشین دیگه زکات شما بر ایشون درست نیست، اگر نباشه نه. البته بعضی فقها و از معاصرین امروزه اینو فرمودن که اگر شما درآمدتون به اندازه خودتونه، یعنی حالا محل درآمدی که دارید تجارت دارید از فواید اون برای خودتون میگیرید، اما این دی چیز اضافی نمیاد. حقیقتا واقعا شما خودتون هم در حالا نمیگیم که دست تنگ هستین، اما چیزی اضافی که از عرف باید باشه ندارید. در این صورت گفتن که بازم شما میتونید از زکاتتون رو به این بدید، زیرا که حالا مخارج این ظاهرا یک حالا فشاری است که برای شما اومده در این مصروفاتتون. حالا میتونید که از زکاتتون به ایشون بپردازید تا اینکه تا حالا رفع اشکال بشه براتون. اینم گفتن. پس عموما کسی که خویشاوندی که زکات براش شما میتونید بهش بدین، کسی که شما وارثش نباشین، از شما به هر حال درآمدی نداشته باشه. و خلاصه این که این برادرتون که معلول هست و با خودتون زندگی میکنن، به نظرم حال اگر از خودتون بدین و زکات بهش ندین طبعا اولاتر و خارج از خلاف هست و ثواب بهتری خواهید داشت. سوال بعدی ما اینه که حالا برادر یا خواهری پرسیدن که اگر زنی از مردی طلاق گرفته باشه و زن کسی دیگه شده باشه و حالا باز اون زن بیوه شده، حالا نمیدونم اون شوهر دومش فوت کرده یا بازم طلاق گرفته، آیا میتونه به شوهر اولش، یعنی با شوهر اولش ازدواج کنه که یا اینه که نمیتونه چون سه طلاقش داده؟ خداوند عزوجل در قرآن به این امر و به این مطلب اشاره می‌فرماید که بعد از اینکه می‌فرماید الطلاق مرتان میاد، بعد می‌فرماید که درباره سوم فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا آخر فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. خداوند می‌فرماید که بعد از که حالا عدد طلاق را بیان کردن، حکم طلاق بعد از طلاق سوم داره بیان میکنه که مطلب رو بعد از میان برنامه اکمال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستید، برنامه رو دنبال میکنید. برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود که زنی که حالا طلاق گرفته از همسر اولش و شوهر دوم رو به هر حال اختیار کرده و ایشون هم باز حالا اون رو از دست دادن، آیا میتونه به شوهر اولش برگرده یا نه؟ یعنی باش ازدواج کنه؟ طبعا برگرده یعنی اینکه ازدواج مجدد داشته باشه، و الا بالاتفاق این که بر اساس حالا عقد از زمان اولش نمیتونه برگرده، زیرا که هر چیزی پایان یافته. گفتیم که خداوند عزوجل بعد از که عدد طلاق رو در مرحله اول و مرحله دوم بنا به لطفی که به بندگانش داره تا اینکه
به هر حال چون میدونستی که بندگان در اثر حالا ناراحتی و خشم و غضب و اینها بعضی موقع تصمیمات میگیرن که شاید در پشیمان بشن و یا اینکه عزم و اراده کلی در این امر نداشته باشن، یا اینکه یک برنامه دارن بعد متوجه میشن که اشتباه شده و اینکه مجال براشون به هر حال قرار داده و فرصت براشون در نظر گرفته که در مرحله اول خب میتونن بازم به اصلاح بپردازن، برگردن به زندگی خودشون. باز مرحله دوم همچنین اجازه پیدا کردن، اما بعد از این دیگه بعد از مرحله دوم که مرحله سوم اگر واقع باشه دیگر راهی وجود نداره بجز اینکه چیه دیگه از هم دیگه جدا بشن و هر کدوم راه خودش رو به هر حال بره و پیدا کنه. و این در اصل یک درس هست برای مرد تا اینکه تصمیم عجولانه نگیره و اینکه بر اساس حالا فکر و عقل و اندیشه بخواد کاری کنه و تصمیم بگیره، نه اینکه بر اساس خشم و غضب. و اینکه زن رو به عنوان یک کالا حساب نکنه که هر وقت دلش بخواد اون رو کنار بزنه، هر وقت دلش بخواد اون رو بگیره. و در اصل این قانون که عدد طلاق رو در نظر گرفته و قرآن جوابی بوده برای در اصل قبل از اسلام که طلاق هیچ عددی نداشته و مرد هر وقت میخواسته طلاق میداده و هر وقت میخواسته اون رو برمیگردونده و اذیت میکرده، یعنی همسرش رو اذیت میکرده و میتونست این کار کنه. به هر حال جامعه اون روز قبل از اسلام اون اصول و قواعدی که داشته بهش اجازه میداده که این کارو بکنه و شاید تا 100 تا طلاق هم میداده، هیچ وقت هم اجازه نمیداده که زنش به هر حال بخواد زندگی تازه‌ای داشته باشه با کسی که خودش بخواد، یا اینکه با ایشون که نمیتونه زندگی کنه یا بره کنار بکشه. نه خیر، این اجازه رو نداشتن. اما اسلام اومده به هر حال مرد رو مقید کرده که حد و حدودی داره، بیشتر از این نمیتونه. حالا بر اساس مسئولیتایی که داره، بر اساس مخارجی که در عهده او گذاشته، این رو فرصت بهش داده که عجولانه تصمیم نگیره و طلاق رو به ایشون واگذار کرده. اما اگر مرحله دوم بگذره به سوم بکشه، بعد از مرحله سوم ایشون هیچ اراده‌ای ندارن در این باره، ایشون زن آزاد خواهد شد و مرد به هیچ عنوان نمیتونه با این زن ازدواج کنه. یعنی ببین یک تهدید است برای مرد که وقتی یک مرد میدونه این همسرش اگر ازش جدا بشه اون رو طلاق بده، دیگه تا ابد اگر ازدواج نکنه این زن تا ابد نمیتونه اون رو باش ازدواج کنه، برگردونه اون رو به منزل. و هر مردی که معمولا حالا غیرت داشته باشه و مردانگی داشته باشه راضی نمیشه که زنش به هر حال کسی دیگه رو به همسری قبول کنه و این فطرت مردهای حالا سالم و با غیرت هست که به این صورته که دوست نداره زنش به هر حال با کسی دیگه باشه. خیلی طبیعی است. و اینجاست که در اصل یک شکنجه هست برای مرد که اگر بخواد طلاق بده زنش طلاق سوم، دیگه میبایسته بدونه که ایشون نمیتونن باشه ازدواج کنه تا اینکه زنش بره شوهر دیگر انتخاب کنه. خب خیلی واقعا هم سخته برای یک مرد که این شرط رو بپذیره، تا اینکه مگر اینکه دیگه تصمیم قطعی بگیره که نمیخواد باشه ازدواج کنه. حال برمیگردیم به سوالمون. پس با اینکه حالا جوابی داشته باشیم برای این شبهه که حالا مرد شاید چندین طلاق در دست داره و مسائل، در اصل میگیم که نه، معنای اگر از دیدگاه از زاویه دیگه بهش نگاه کنیم میبینیم که در اصل مرد رو در تنگنا قرار داده و تا اینکه هر تصمیمی رو نگیره. حالا ایشون که شوهر دیگر انتخاب کردن این خانم و این شوهرش هم باز به هر حال از دست داده، یعنی که طلاقش داده و ازش جدا شده، میتونه با شوهر اولش به هر حال ازدواج کنه، میتونه باش ازدواج کنه و زندگی تازه‌ای رو شروع کنن و زندگی خوبی رو داشته باشن. پس هیچ گناهی و هیچ مسئولیتی نداره و مانع هم نیست. خداوند میفرماد که فإن طلقا فلا جناح، هیچ گناهی ندارن. فلا جناح علیهم ان یتراجعا ان ظن ان یقیموا حدود الله، اگر فکر میکنن که میتونن قواعد و شرایط رو ادا کنن و در مسائل و تقوا پیشه کنن و در مسائل احکام الهی بایستن و تطبیق کنن، در اینجا دیگه بگیم که جایز هست و صحیح هست و هیچ مشکلی هم براش ایجاد نمیکنه. برادری باز یا خواهر دیگری پرسیدن که من قطعی از طلا میگه قبل از چند سال، 5 الی بیشتر سال پیش پیدا کردم و
تا هنوز ازش نگهداری میکنم و صاحبش پیدا نکردم، آیا میتونم اون رو برای خودم بردارم و آیا به قیمت اگر بخوام خریداری کنم که قیمتش رو براش نگهداری چه کنم یا قیمتش رو بذارم کنار، آیا درست هست؟ میدونید که حالا اون چیزایی که معمولا از کسی گم میشه، اگر چیزایی باشه که نیاز به حفظ و امانتداری نداشته باشه، خب دیگه انسان باش کاری نداره. فکر کنید که اون چیزایی که حالا زمینی هست، فکر کنید که کسی صاحبش نمیدونه کی هست و نمیدونم کجا هستن و سفر هستن و بعد فکر میکنه بعد کسی بگه که من میخوام این زمین رو آباد کنم، اگر صاحبش اومد بهش بگم خب شما حق ندارید این کارو کنید، این زمین نه نان میخواد نه آب میخواد دیگه، درسته؟ و همچنان که سال شد رسول میگه یک شتر هست در بیابان و نمیدونم کی هست، ما چیکار کنیم؟ میتونیم خب چیکار بش دارید؟ آبش باش هست و خارا از خارم داره میخوره، به شما کاری نداره، اصلا به شما نیاز نداره، شما چیکار بش دارین؟ پس اموالی که ترس از تلف شدن نیست و حق مالک ضایع نمیشه، پس شما باش کاری ندارین و شما هم حق ندارید به درش تصرف کنید و بگیریدش و به هر حال ملکیتی براش، حال نیمه ملکیتی هم براش داشته باشید، حق ندارید. اما اگر چیزهایی باشه که احتمال داشته حالا مورد دستخوش قرار بگیره، افرادی بردارن تصرف کنن اینها و شما مطمئنید برای نگهداری اون مال برای صاحبش، خب میتونید بردارید به عنوان امانت، این رو نزد خودتون نگه دارید و سعی کنید که اون رو به صاحبش به هر حال برسونید، یعنی به هر حال اعلامیه بدید و امروزها که وسایل وجود داره دیگه، تواصل اجتماعی هست و مسائل دیگه که شما میتونید به هر حال ابلاغیه بدید و تا صاحبش پیدا بشه. عموما شما حق دارید که بردارید. حال اگر قبل از که به اصل سوالم برسیم، اگر چیزی باشه که شاید خراب بشه، خب خراب بشه و یک ضرری باشه برای صاحبش، شما میتونید درش تصرف کنید، میتونید حالا اون رو بفروشید، میتونید اون رو بخورید، اما قیمتش شاهد رو بگیرید که قیمتش چند هست و از قیمتش محافظت کنید برای صاحبش که اگر وقتی پیدا بشه. اگر حالا فکر کنید چیزی هست که مصروفاتی داشته باشه، خب طبعا میتونید مصروفاتش رو اون رو نگه دارید و صرفش کنید و مصروفاتش به پای صاحبش بنویسید، یا اینکه که اون رو بفروشید به قیمت روز و باز چنان که خدمتتون عرض شد از به عنوان امانت قیمتش رو نگه دارید. حالا ایشون فرمودن که یک قطعه به هر حال حالا طلا هست، چند گرم باشه والا مشخص نیست، نمیدونم، اما به هر حال فکر کنید که یک قطعه زیورآلات زنانه هست که ایشون پیدا کردن. حالا ایشون میخوان که بعد از حالا 5 سال میخواد برداره. شما به هیچ عنوان حق برداشتن برای خودتون به عنوان تملک حق ندارید. یعنی شما نمیتونید بگید که حالا که 5 سال گذشته صاحبش نیومده دیگه مال خودم شده، چون تاریخ نگهداریش به عنوان مثال سر رفته. نه خیر، چنین چیزی نیست، بلکه این مال تا زمانی که هست در حقیقت مالکش همون صاحبش هست که اون رو از دست داده، ازش افتاده، گمش کرده، مالکش اونه. شما به عنوان یک برادر دینی وظیفه شرعیت این بوده که از اموالش نگهداری کنید و پیش خودتون نگه دارید که هر وقت اومد بهش بدید. حالا اگر گم شد اینا، شما ضامن نیستید، شما یک امین هستید، دست امینه. اما اینکه شما بخواید برای خودتون بردارید، نه خیر، حق ندارین برای خودتون بردارین. شما میتونید بخرید، بله شما میتونید بخرید، قیمت کنید و به عنوان اینکه شما جنس خریدید از پولش رو به عنوان یک امانت به هر حال بذارید پیش خودتون، مانی نداره. حالا قیمتی چه زمانی؟ اون زمانی که شما پیدا کردین. فکر کنید که حالا طلا فکر کنید گرمی مثلا 10,000 تومان بوده، الان شده مثلا گرمی 20,000 تومان مثلا. حالا قیمت امروز یا قیمت اون روز شما پیدا کردین؟ نه، قیمت امروز که قیمت خودش هست، قیمت واقعی اون بر اساس روز، اون زمانی که شما میخواید بخرید، شما میخواید قیمت روش بذارید، قیمت اون روز باید حساب کنید. دیگه شما نمیتونید بگید که من اون روز این رو به دست آوردم، 5 سال قبل طلا اینقدر قیمتش بوده و الان میخوام این قیمت رو ببرم. نه خیر، این یک نوع در اصل
طمع هست که شما نسبت به اون مال داشتید و دارید و شما به هر حال نمیخوام به شما تهمت بدم اما حکم دارم بیان میکنم که شما حق ندارید عموما که از قیمت اون زمان بخواید حالا شما مبلغ رو بپردازید در مقابل اون. نه خیر، پس میبایستی حتما قیمت امروز باشه، قیمت صرف امروز و این اموال رو حالا براش نگهداری کنید. هر وقت اومد مانی ندارد، اگر نیومدم خودی شما گناهی ندارید. آیا میتونیم اون رو به خیریه بدیم؟ به هر حال بله، شما میتونید اون رو به خیریه بدین، اما به هر حال اگر ایشون راضی شدن، اگر زمان پیدا شدن صاحبش و گفته و شما گفتید که من پولش رو این خریدم، اینم پولش بود، اینقدر به صندوق خیریه دادم، شاهدم دارید به مثال در برای صدق گفتتون و صدق عملتون، اما ایشون میگه که اصلا من حاضر نیستم بپردازم، من خودم نیازمندترم، خودم نیاز دارم، چطوری من میتونم خیری بدم این مبلغ رو مهمان سال؟ خب شما میبایستی دیگه اینجا از خودتون بهش بپردازید، چون حق این تصرف نداشتین، شما حق نداشتین تصمیم بگیرید که اموال دیگران رو خیر کنید. حالا شما برای ذمت خودتون رو اگر شما واگذار کردین به حالا رئیس اونجا، به هر حال مرکز حالا پلیس جایی تحویل دادین، ایمانی نداره، شما رو سپردین به دیگران و ایشون در محل امن و زیر نظر به هر حال حکومت و دادگاه هر جا باشه، این دیگه شما هیچ مسئولیتی ندارین. اما اگر خودتون تصمیم بگیرید قیمتش رو بخواید خیر کنید، شما مسئول هستین و این حق نداشتین برادرم. اینم سوال اینجا. سوال بعدی ما میفرمایند که آیا وضو گرفتن برای غسل لازم هست؟ نه، غسل هر غسلی میخواد باشه، غسل سنت باشه یا غسل واجب باشه، وضو گرفتن یک نوع از مستحبات اونه و واجب نیست که بگیم حالا کسی اگه وضو نگرفته باشه، وضو نداشته رفته غسل کرده حالا دیگه غسلش به حساب نمیاد. نه خیر، چنین چیزی نیست، بلکه این جزء مستحبات انسان به هر حال اگر بدنش خودش رو به هر حال پاک کنه، به هر حال یک دستشویی بره قبل از شروع کردن به غسل تا اینکه به هر حال نظافت مقدماتی داشته باشه، بعد بره غسل کنه، خب این اولا و افضل و بهتر هست. اما اینکه حالا بگیم حکم کنیم که غسل ایشون درست نشده و نمیشه زیرا که وضو نداشته، از این مسائل نه خیر، اینها جزء مستحباتی هستند که انسان برای انجام این عبادت انجام میده، مانعی نداره و شما حالا وضو داشته باشید یا نه. البته سوال عکس این هم میاد، میگه که افرادی میگن که ما وقتی که غسل بذاریم آیا وضو داریم یا نه، که این سوال جواب این سوال رو بعد از این میان برنامه انشالله بیان خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم برمیگردیم به سوالی که حالا مطرح کردیم در استودیوی ما، و اون این که اگر کسی غسل به جا بیاره آیا وضو داره یا نه. عکس سوالی که مطرح شده بود که آیا وضو لازم هست برای غسل انجام دادن یا نه. ببینید غسل ما دو نوع داریم دیگه، غسل سنت داریم، غسل واجب هم داریم. اگر غسل واجب باشه از فقها بر این هستن که وقتی انسان غسل واجب داشت بزنه دیگه بیرون بیاد وضو داره. حالا شرطش اینه که اعمالی که ابطال وضو میکنه انسان در هنگام لباس پوشیدن انجام نده، خب ازش صادر نشه. در این صورت وضو داره و وضوش صحیح هست، زیرا که اون طهارت ما دو نوع داریم، میگیم طهارتی که به معنای وضو گرفتن باشه یا رفع بی وضویی باشه، کوچک است و بزرگ، اصغر است و اکبر، یا صغیر است و کبیر. و ایشون وقتی که کبیر رو انجام دادن، بزرگ رو انجام بدن، اون دومی در خودش حل شده. ببینید غسل شستن اعضای تمام بدن هست، درسته؟ اما وضو گرفتن شستن جزئی از اعضای بدنه. وقتی که شما غسل کامل میکنید هم اعضای وضو و هم غیر از اعضای وضو شسته میشه. اینجاست که دیگه میگه وضو به جا آمدی اصلا. اما در وضو نه، فقط اعضای خاصی هستن از بدن که شسته میشه، صورت و دستها و مسح سر هست و پاها.
اینجاست که اگر کسی غسل واجب به جا بیاره میگیم که وضو داره، اما غسل سنت باشه که اصل سنت دیگه نمیتونه ایشون جایگزین فرض باشن که وضو داشته باشه. پس وضوی فرض، وضویی که شما میتونید باشه عبادت کنید، نماز بخونید، نماز فرض به جا بیارید یا هر نماز دیگه، حتما میبایستی غسلی باشه که شما غسل واجب باشه، نیتتون همون نیت غسل واجب باشه. آیا شرط هست که حتما نیت داشته باشین که وضو هم همراهش باشه با غسل؟ میگم نه، شرط این نیست. شرط غسل بوده، نیت غسل داشتن غسل فرض هست، این دیگه کفایت میکنه، شاملش خواهد شد. حالا کسی من باب احتیاط برای دفع وسوسه خودش بخواد وضو هم بگیره، فبیا نعمه، اولاتره، ما کسی باش به هر حال برخوردی نداره و صحیح هست و مانعی هم نداره. سوال بعدی ما میفرمایند که اگر پدری در حال ناراحتی و خشم یکی از فرزندانش رو نفرین کنه و بعد پشیمان بشه، آیا بازم نفرینش قبول خواهد شد یا نه؟ اولا ببینید، فرزند خداوند میفرماید که المال و البنون زینت الحیات الدنیا، این از جمالیات این زینت این دنیا هست و فرزند و مال چیزهایی است که انسان به هر حال برای خودش افتخار میکنه درش و از جمالیات این حیات هست. هر انسان عاقلی فکر نکنم که راضی بشه که اینها رو از دست بده یا اینکه براش نقشه بد داشته باشه. هر انسان سلیم الطبعی این کار رو به هیچ عنوان نه اینکه انجام نمیده بلکه اون رو بد میدونه. دعا کردن بر علیه فرزند و خیشتن و مال و اینها طبعا شرعا هم جایز نیست. رسول الله صلی الله علیه و سلم نهی میفرمایند که لا تدعوا علی انفسکم ولا علی اموالکم ولا علی اولادکم، دعای بد نکنید بر علیه خودتون یا بر اموالتون یا بر فرزندانتون، زیرا که چه بسا اوقاتی رو لا توافقوا من الله ساعة یسأل فیها عطاء فیستجیب لکم، نکنه که این موافقت کنه به زمانی که به هر حال از خداوند چیزی خواسته میشه و اون ساعت اجابت باشه و این دعاتون قبول بشه. یعنی اون زمان است که شما پشیمان خواهید شد. اینجاست که شرعاً جایز نیست انسان بر علیه خودش و فرزندش و اینها نفرین کنه. نهی شده به هر حال که انسان بخواد فرزندش رو نفرین کنه، اما سزاواره که در اون لحظاتی که شما خشم و غضب شما رو به هر حال سیطره کرده و مسلط شده بر انسان اون رو زمانی که پرخاش داره میکنه حالا دعای خوب کنه، خدا هدایتت کنه، خدا شما رو به هر حال ببخشه، شما خدا رو فلان کنه. به این صورت به نظرم با همون با حالا پرخاشی که داشتن شاید دعای خوب دیگه تا اندازه مرد حالا یا مادر یا پدر به هر حال خشمشون فرو بنشینه، اما اینکه نفرین کنن خیلی بد هست. و از طرف دیگه فرزندان نبایستی به هر حال این مقدمه رو فراهم کنند که حالا پدر یا مادر دست به دعا بلند کنه بر علیه یک فرزند، فلا حول ولا قوة الا بالله. و این دیگه گناهش تا چه حد هست که که پدری یا مادری بخواد در حق فرزندش نفرین کنه. و واقعا حقیقتا که این خیلی زننده و خیلی سخت هست که فرزندی این مقدمات رو مهیا کنه که بخواد فرزندش رو پدرش وادار کنه و مادرش که چیکار کنه اون رو نفرین کنن و این کار صحیحی نیست. و نگفته نماند که پدر و مادر جز افرادی هستند که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن افراد سه کس هستند که دعاشون رد نخواهد شد، یعنی مستجاب میشه. زیرا که رسول الله در حدیث هست که قال صلی الله علیه و سلم ثلاث دعوات یستجاب لهن لا شک فیهن، سه دعا هست که قبول میشه و هیچ شکی درش نیست. و
دعوت المظلوم، کسی که مظلوم واقع شده اگر دعا کنه بلا شک خداوند دعاش رو مستجاب میکنه، هر کس میخواد باشه مظلوم، مسلمان باشه یا غیر مسلمان حتی. و دعوت المسافر، کسی که در سفر هست و در غربت داره بسار میبره و مشقت سفر داره طی میکنه، این هم دعاش مستجاب هست داره. و همچنین دعوت الوالد لولده، و در روایتی هست که دعوت الوالد علی ولده، یعنی چه براش و چه بر علیهش. باز اینا از وعده هایی هستن که به هر حال رسول الله صلی الله علیه و فرمودن و گفتن که اینها کسانی هستن که دعاشون مستجاب میشه. پس هم برای والدین و هم برای اینها که سعی کنن از دعای بد کردن در حق فرزند و فرزندان، از اینکه زمینه رو فراهم کنند که پدر و مادر رو، والدین رو به هر حال وادار کنن که این کار رو کنن و در حقشون نفرین کنن، به هر حال بپرهیزن از کارها، این کارها رو به هر حال انجام ندن، مرتکب نشن، تا اینکه اونها وادار نشن دست دراز کنن به آسمان که دعای بد کنن. بلکه سزاوار هست والدین، سزاواره که چه دعای خوب، دعای صلاح، دعای خیر برای فرزندانشون بکنن تا اینها رو از فرزندانی بار صالح باشند، تو افرادایی باشند که رسول الله در حقشون میفرماید ولد صالح یدعو له. شما دعا کنید که فرزندانتون از زمره این افراد قرار بده خداوند عزوجل، که بعد از وفاتتون چیکار کنه؟ براتون دعا کنه. نه اینکه در همین حیات دنیا، در همین حیات ما عجله کنیم که به هر حال اینها رو خداوند اون رو هلاک کنه و از بین ببره و مسائل دیگه. اما لطف و رحمت الهی در این هست که از اونجایی که خداوند میدونه و علمش هست بر ما که بعضی موقع در اصل خشمناکی و عدم رضایت قلبی حقیقتا پدر مادر جماعتی برای فرزندش دعای بد میکنه، خداوند این رو نمیپذیره، اون رو کنار میزنه و نه استجابت نمیکنه، مگر واقعا حقیقت گفتم که دعایی که پدر و مادر رو از به هر حال از صمیم قلب با خالصانه بخواد دعا کنه که به حدی که نمیخواد فرزند رو داشته باشه و ببینه، این دادی رد نخواهد شد. و الا خداوند میفرماید که ولو یعجل الله للناس شر استعجالهم بالخير لقضي الیهم اجلهم. اگر خداوند عزوجل دعای بد شما را قبول میکرد، یعنی عجله میکرد در قبول کردنش و میپذیرفت هر زمانی همانندی که دعای خیر شما قبول میکنه، این وقت زمان دیگه همه شما هلاک شده بودین، از بین رفته بودین، اصلا نابود شده بودین. یعنی میخواد بگه که خداوند به لطف و کرمی که دارن در حق من و تو، در حق بندگانش، دعای بد همدیگر رو بر علیه دیگری چیکار میکنه؟ خداوند اون رو مستجاب نمیکنه، کنار میزنه، زیرا میدونه که الان در اثر ناراحتی هست، در اثر حالا خشمگینی هست و خشم و غضب هست که حالا دست بالا کرده و اینو خواسته، اما یه دقیقه دیگه یا چند دقیقه دیگه هیچ وقت راضی نخواهد شد. آوردند که به هر حال یک فرزندی در سکرات مرگ بوده در زمان پیامبر و اون قبض روح نمی شده، یعنی که جان رو تسلیم نمی کرده و وقتی خبر رسیدن به پیامبر، حالا در ترغیب و ترهیب میاره البته، بعد میفرمایند که مادر داره، از مادرش میگه که فرزندت رو حلال کن، میگه نه من حلالش نمیکنم، میگه دستور میگفته خب هیزم جمع کنید. بعد وقتی که مادر متوجه میشه هیزم جمع میکنه، برای چی میخواید؟ میگه میخوام اون رو فرزندتون رو بسوزونم تا اینکه دیگه از این مشکل راحت بشه و شما هم دلتون خنک بشه. به قول خودمون میگه در جلوی چشای خودم زنده میخواد بسوزانش، میگه خب برای شما رضایت نیست، میگه شما شاهد باشید که من راضی هستم. ببینید وقتی که متوجه خطر بشه برای فرزند، دیگه مادر چیکار میکنه؟ به هر حال کوتاه میاد. اینجاست که خداوند میدونه که حالا والدین در حق فرزندشون اون عزم و جزم حقیقتا ندارن، درسته در اثر خشم و غضب ادعایی کردن، اما خداوند اون رو به لطف و کرمش و به الطفی که داره چیکار میکنه؟ این رو نمیپذیره. بله، المال و البنون زینت الحیات الدنیا، زینتی است که به هر حال خداوند قرار داده و امیدوارم که خداوند همه رو هدایت بده. یک سال که دیگه شاید فکر کنم اواخرش باشه، اواخر برنامه‌مون باشه، این که میفرماید برادر میفرماید که نماز خوندن در لباس‌های حالا ورزشی یا گرمکن اینها اشکالی نداره، درست هست یا خیر؟ توضیح بدین ممنون میشم. ببینید
خداوند در قرآن برای در ادای عبادت میفرماید که یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد. شما وقتی که میخواهید عبادت رو انجام بدید، نماز رو انجام بدید، نماز رو بخونید، زینت خودتون رو چیکار کنید؟ بگیرید، یعنی خودتون رو مزین کنید با لباس و خودتون رو بپوشانید، یعنی بهترین لباس ها رو اختیار کنید. ببینید در ادای عبادت ما عبادتی داریم که میگیم که این جایز هست، در حد یعنی واجب به جا میاد، اما حد اقل واجب میرسونه. اما یک عبادتی هست با یک نحوی شما میخونید که حد اعلاش رو میخواید برسید، حد اعلای واجب، حد اعلای ثوابی که برای این عبادت وجود داره. حالا شما کدام اختیار میکنید؟ طبعا انسان اختیار میکنه اون چیزی که اعلاست. این که طبعا با در لباسی که شما درش ورزش میکنید، فوتبال بازی میکنید، اگر بلند باشه طبعا که شرایطش خواهیم گفت، یا گرم کن باشه، شما دارید پیاده روی میکنید، به هر حال شما والیبال دارید بازی میکنید که معمولا لباس های حالا بگیم حالا بلند هستن، گرم کن هستن، اینا خب این درسته. ببینید اون چیزی که واجب هست در لباس در هنگام نماز برای مردان حداقلش گفتن این که عورت مرد رو بپوشونه، یعنی از ناف تا زانو پوشیده باشه. این واجب است که حداقل واجب است که در نماز میبایست مراعات بشه در لباس. با این وضع خونده بشه نمیگن نمازت باطل هست. معذرت میخوام، ببخشید. پس نمازتون درسته، اما با حد اقل واجب این نماز، این عبادت به جا اومده. اما اینکه شما لباس حالا بهترین لباس رو اختیار کنید، نظیفترین لباس رو بپوشید، خودتون رو معطر کنید، لباسات حالا اتو زده باشه، تمیز باشه، خب طبعا این با ثواب بیشتری شما خواهید برد. اینجاست که پس لباس اگر پوشیده باشه به ناف و زانو درسته. اگر نازک باشه که به پوست بدن درش ظاهر بشه، این گفتن که طبعا در صحت عبادت شک هست. اما اگر کلفت باشه اما بدن درش ظاهر باشه مانی نداره، یعنی چسبیده باشه به بدن، ظاهر باشه، باز عبادت قبول هست و درست هست. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.